غمگین است، یک بار سوره یوسف را بخونه. ولی برادرایی که خوانده نمیتونن چیکار کنن؟ در اندیشه قرآن با زبان تاجیکی برآمده است، ترجمه‌اش بخون یا بود. البته در اون فیلم یوسف بسیار چیزا است، ولی یک آدم ببینه او را میگه این قدر عشق بازی است در این، نمیدونم فلان است. اون که زلیخا یاش میشد این چیزا در قرآن نیست، در حدیث هم نیست، این دروغ است. اون مبالغه هم کینو است که زلیخا دوباره یاشید با اون را بردن با یوسف قبول نکرد که من در عبادت در خلوتم. این چیزای زیادی هستند. این چیزا نه در قرآن است نه در حدیث. البته نبی از انبیا را فیلم کردن این که درست نیست. سوره قرآنی را بگیرد فیلم بکنند، نه که با وجود این که کردن با چند جای او را کم و زیاد کردن. برای همون تاریخ هم که ببینی سلطان سلیمان و دیگر را خیال میکنی همین سلطان های پیش هم همین زن عرصات و عشق بازی و نمیدونم فلان فلان، اینا هم زیادتی همون فیلم است. این تاریخ نیست. نه در تاریخ اموی ها این گونه بود، نه در عباسی ها بود، نه در عثمانی ها بود، نه همون چند روز در سلجوقی ها بود. این چیزا نبودن. به هر حال برادران عزیز، خوریمون اومد یک اعلان هست همگی بدانند. پگاه نماز جمعه داریم، چون که یک معرکه مهمی حکومتی هست و این راه مسجد در راه پروتکل راه است. همه میدونین. همین را کوشش بکنن که کسانی که مسجد می آیند با راه پشت بیایند، با راه این با همین راه بیایند. مرحمت مسجد باز است، نماز می شود، یگان مشکلی نیست. فقط با این راه مبین نیایند، با این راه عقیب بیایند. خوش رو نماز که ادا کردیم با همین راه میبرن میرن که ما هم در اونها مزاحمت نکنیم و اونها هم با ما مزاحمت نکنن. ترتیب مصلحت همی است. شما با عقیب بیاین، با همین راه کلان است، جای ماشین مانی هم خیلی جا هست، میتونین ماشین ها رو بمونین، با همین پشت آمدن نماز هم میخونیم، با همین پشت میبرویم بریم. الله تعالی از من شما قبول کند. خداوند هدایت و توفیق بندگی عطا کند. پروردگار هر مشکلات مؤمنین و مسلمین داره الله حل کند و صبر اون انبیا و صبر بزرگان دین را برای من و شما عطا کند. پروردگار را تمام جوانان ما را هدایت کامل، نفس های ما را با خودمان نگذارد، خودش حمایت و تربیت کند. اخلاق و حیا و پاکدامانی پروردگار را دختران و زنان ملت ما و ملت اسلام را عطا کند. پروردگار را آن کند که او خودش راضی باشد و ما در قیامت دست بالا و خوشنود باشیم. ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم برحمتك یا ارحم الراحمین.